من همیشه خودم انتخاب کردم و معیار انتخابم هم این بود. من توی این کار چقدر میتونم توانمندتر بشم. یعنی معیارم این نبود که حالا من چجوری میتونم این نردبان ترقی رو طی کنم، چون اصلا من نردبانی نداشتم. من شهین دختر خوارزمی 77 سالم، در یک روستای بسیار زیبا در جنوب کرمان متولد شدم. 5 تا خواهر، 3 تا برادر، من بزرگترینم. منم. این 2 تا خواهر دوقلومه، این برادر کوچیک‌تر. بعد سال 37 اینطور باشه، من چون به نظر 10 ساله میام. پدرم خانه اون روستا بود، مادرم نوه رئیس ایل افشار. پدر مادرم عاشق هم بودن و من عشق ورزیدن از اینا یاد گرفتم. مامانم بایپاس کرده بود، بابام می اومد فشارشون گرفت. بعد سینی صبحانه که تو بیمارستان برش می برد، من هیچ وقت یادم نمیره. همیشه یه عالم گل یاس توی یه بشقابتون چیز بود. 2 تا فرهنگ روستایی و عشایری رو من تجربه کردم. تا 2 سالگی تو روستا بودم، بعد اومدیم شهرستان. 12 سال من سیرجان بودم. من خیلی کوچیک بودم. این روستایی که به دنیا اومده بودم، این نماینده مجلس بود. بابام میگفت تو باید خیر مقدم بگی. پدرم مادرم رو وادار کرد که بیاد وارد عرصه فعالیت اجتماعی بشه. تو انتخابات انجمن شهرستان شرکت کرد و شد رئیس انجمن شهرستان. بعد انقدر عاشق این فضا بود، چون جفتشون دغدغه‌شون این بود که منابع استان رو جذب کنم برای شهرستان. مادرم خیلی زود شد معاون انجمن استان. شبا با پدرم دائم تو کوچه پس کوچه های شهر میگشتن ببینن که مردم چجوری زندگی میکنن، نیازهاشون چیه، چجوری میشه بهشون کمک کرد. این حس مسئولیت اجتماعی که من الان دارم، این عشقی که به این سرزمین دارم، واقعا مدیون اینا. از 5 سالگی من رفتم مدرسه. علتش هم این بود که یه مدرسه نزدیک خونم بود که خالم میرفت. پدر مادرم فکر میکردن که سرگرمی بدی نیست اگر من با خالم برم مدرسه. روز آخر سال امتحان دادم، قبول شدم. سر امتحان نهایی گفتن خیلی زود رفتی مدرسه. پدرم خیلی اصرار داشت رو درس خوندن ما، ولی نه به خاطر اینکه ما موفق بشیم، زندگی بهتری داشته باشیم، بلکه بتونیم خدمت کنیم. اینم یک گیاهیه بهش میگن اژدری معطر. ببینیم بوشو. بعد پدر من خیلی اینو دوست داشت. این گلدون رو سبا کامکار، نمیدونم میشناسین، اینو بر من آورد. این همیشه بیرون بود. من احساس کردم که باید بیاد تو، که من هر روز حضورش رو حس کنم. من عاشق ریاضیات بودم. یه دبیرستان تو سیرجان بود. اون موقع 3 رشته بود: طبیعی، ادبی، ریاضی. اون دبیرستان فقط رشته ادبی داشت. در نتیجه من موندم رشته ادبی رو خوندم. ولی جالب، دانشگاه پهلوی برای هر رشته میتونستین ثبت نام کنین. من پزشکی رو ثبت نام کردم و قبول شدم. ولی اولین روزی که رفتم برای کلاس آناتومی نگاه کردم، دیدم یه چیز میزایی گذاشتن و یه چیزی پوش سبز روش کشیده شده. پرسیدم اینا چیه؟ گفتن کاداف. گفتم کاداف چیه؟ گفتن جسد. گفتم برای چیه؟ گفتم خب برای شما تشریح کنی. از همون
در سالن تشریح من اومدم و گفتم پزشکی رشته من نیست. بعد شما تو دانشگاه پهلوی تا 2 سال حق انتخاب رشته داشتی. ترم آخر یه درس روانشناسی داشتم. دکتر شاپوریان استاد من بود. سر کلاس از من پرسید رشته‌ت چیه؟ گفتم من هنوز رشته انتخاب نکردم. گفت حاضری بیای روانشناسی؟ ما 6 تا PhD از بهترین دانشگاه‌های امریکا و انگلیس استخدام کردیم. میخوایم این رشته رو راه بندازیم، دانشجو نداریم. تا اینو گفتم عجب فرصت درخشانیه. یه دانشجو من بودم. یه دانشجوی دیگه بعد به ما اضافه شد که انتقالی بود از اصفهان. به ما 2 نفر بودیم که فارغ التحصیل شدیم. 48 فارغ التحصیل شدم. 1 سالم دانشگاه موندم، میشد 49. این فارغ التحصیلی منه. حالا اینم خیلی داستان جالب داره. این ردایی که به ما داده بودن خیلی بلند بود. اون موقع هم خیلی مینیشوب مود بود. من دادم اینو کوتاه کردم. بعد من توی دانشجویی که فارغ التحصیل می شدن تنها کسی بودم که هیچ کس از خانواده نیامده بود. وقتی که رفتم بالا خب خیلی بر من دست زدن. توی نوبندی برگشت گفت که فکر میکنم این بیشتر برای مینیشوبته تا برای خودت. یکی از این استادها به من گفت که تو باید بری امریکا ادامه بدی. حالا سال 69 گفتم که خب چیکار باید بکنم؟ گفت هیچی، بیا دانشگاه ایندیانا. گفتم دانشگاه ایندیانا؟ میدونستم این دانشگاه تاپ تو رشته روانشناسی بود. اولین درس که رفتم سر کلاس فهرست چیزایی که دیدم گفتم من همه اینا رو خوندم. گفتم حاضری امتحان بدی؟ گفتم بله. امتحان دادم، قبول شدم. درس بعدی یه دفعه رئیس بخش به من گفت ببین عزیزم من میدونم دانشگاه پهلوی سطحش چقدر بالاتر از اینجا بوده، ولی اینجوری که نمیشه. تو یعنی در 1 تابستون فوق لیسانس میگیری، بیا کوتاه بیا. گفتم چیکار باید بکنم؟ گفت خب بیا چند تا درس بگی برو سر کلاس. من تمام سالایی که تو امریکا بودم نسبت به 2 چیز احساس غرور میکردم. یکی زن بودنم، یکی ایرانی بودنم. فکر کردم بیام یه سری بزنم به ایران. من در دانشگاه ایندیانا یه دوستی داشتم به اسم میترا فرمانفرمایان، دختر ستاره فرمانفرمایان. وقتی من می اومدم ایران میترا به من گفت که حتما یه سر به مامان بزن. ستاره خانم بنیانگذار آموزشگاه خدمات اجتماعی بود و تو دفترش با من قرار گذاشت. ایشون به من گفت که چه میخوای برگردی امریکا؟ تو فوق لیسانس تو گرفتی، بیا بر ما کار کن. اینا شروع کرده بودن به راه اندازی مراکز رفاه در ایران، در تهران، و یعنی تمام آسیب‌های اجتماعی رو با روش علمی شناسایی میکردن و از طریق این مراکز رفاه تمام تلاششون این بود که کمک کنن به رفع این آسیب‌های اجتماعی. من موندم به میترا گفتم فعلا که من دارم با مامانت کار میکنم و نمیدونم کی برمیگردم. خب من خیلی آموزشگاه رو دوست داشتم و خیلی از کارم لذت می‌بردم. تو مهمونی‌های خانم فرمانفرمایان من میرفتم چون دیگه دوست شده بودیم با ستاره خانم. تو یکی از این مهمونی‌ها سر میز ما یکی عبدالمجید مجیدی بودن که اون موقع رئیس سازمان برنامه و یکی دکتر قاسم معتمدی رئیس دانشگاه اصفهان. دکتر معتمدی از من پرسید شما چی کار میکنی؟ من یه توضیح مختصر دادم. گفت که چه نمیای دانشگاه اصفهان؟ دانشگاه اصفهان؟ برای چی بیام دانشگاه اصفهان؟
گفتن که ما یه طرح تحول داریم برای دانشگاه اصفهان. استادای دانشگاه اصفهان همه فارغ التحصیل آلمان بودن و از روزی که من اومدم به این نتیجه رسیدم که کیفیت آموزشی خیلی پایینه و ما رفتیم سراغ هیئت علمی فارغ التحصیل اروپا، مخصوصا انگلستان و امریکا و بیشتر امریکا و تو بیا به ما کمک کن. من یه فوق لیسانس دارم. گفت بیا دانشکده علوم تربیتی، ما خیلی احتیاج داریم. من به ستاره خانم گفتم که من چیکار باید بکنم؟ گفت هر چی که دوست داری. گفتم من میرم دانشگاه اصفهان. این دانشگاه اصفهان همه اعضای گروه علوم تربیتی تو رستوران شهرزاد اصفهان جمع شدیم. این دکتر شریعت مداری رئیس دانشکده که بعد از انقلاب اولین وزیر علوم شد. این منم. ما رفتیم اصفهان، یه سال اصفهان بودیم. بعد من برگشتم تهران چون احساس کردم که فرهنگ اصفهان با فرهنگ شیراز خیلی متفاوته. فرهنگ اصفهان بسیار بسته. من یه دختر خیلی جوان بودم. اون موقع حجاب و اینام نبود. یه دانشجو اومد پیش من گفت که ما یه گروه تشکیل دادیم برای مراقبت از شما. گفتم از چی؟ مراقبت از من؟ گفت بله، ما مدام مراقبیم که مشکلی برای شما پیش نیاد، هم در شهر هم در خود کوی دانشگاه. یه شوک بود برای من، یعنی به معنای واقعی یه شوک فرهنگی بود. در نتیجه تمام کلاسام انداختم آخر هفته، زندگیمو جمع کردم اومدم تهران. گفتم خب ترمو اینجوری من تموم میکنم که دانشجوام آسیب نبینه. هنوز نیومده تهران یه دختر جوان با فوق لیسانس 4 تا پیشنهاد شغلی از چند جا داشت و حتی پیشنهاد برای بورس. من اومدم خونه، روزنامه عصر رو داشتم نگاه میکردم، دیدم که رادیو تلویزیون آگهی داده برای کنکور که گزینش تهیه کننده. خب من یکی از تخصصام تست میجرمنت بود، یعنی خود آزمون سنجی و همه این چیزا. خلاصه رفتم کنکور دادم، اتفاقا قبول شدم، برای مصاحبه رفتم. من قبل از اینکه همه سوال کنن گفتم که اجازه میدیم من فقط از شماها بپرسم کی طراح این خود برنامه کنکور و سوالای کنکور بود؟ دکتر هولاکویی گفت من شروع کردم به یک بحث تکنیکال چیز با ایشون. گفتم که شما میشه به من توضیح بدین که چجوری میشه برای انتخاب تهیه کننده شما سوال و هوش بدین و سوال های مالتیپل چویس اینجوری بدین که هیچ ربطی نداره به این حرفه. دکتر هولاکویی از جلسه مصاحبه اومد بیرون، بعد برگشت گفت که من اصلا نمیخوام راجع به کنکور صحبت کنم چون فهمیدم که چه اشتباهی کردم و شما حق با شماست. من اومدم شما رو دعوت کنم به کار. ما یک طرح، یعنی سازمان ADL آرتور دی لیتل که یک مشاور مدیریت بود، طرح نوسازی سازمان رو داره اجرا میکنه و از دل این طرح یه معاونت ایجاد شده به اسم معاونت برنامه‌ریزی و این کمیته های مختلف داره که یکی از این کمیته ها کمیته فرهنگی اجتماعیه. من رئیس این کمیته ام. شما بیاین با من کار کنید. رفتم اونجا و دیدم عجب اینجا جذابه، من کلی چیز یاد میگیرم. من رفتم پیش دکتر محمودی، بهش گفتم میام، تکلیف من چیه؟ گفت ما
یک مرکز سنجش افکار داریم که ریتینگ برنامه را انجام میده و دکتر علی اسدی رئیس این مرکزه. شما برین اونجا ببینیم با ایشون میتونین کار کنین. من رفتم مرکز سنجش افکار، یا آدم ساکت آروم نشسته اونجا، گفت که خب خیلی خوش اومدین، حالا چیکار میخوایم بکنیم؟ خب شما باید به من بگی من چیکار باید بکنم. گفت که این میز در اختیار شما و هر ایده ای دارین تبدیل کنیم به پروژه. ایران در اون زمان پوشش تلویزیونش فکر میکنم زیر 30% بود. گفتم خب این یه فرصت استثنائیه که من یک طرح اکسپریمنتال تعریف بکنم برای سنجش آثار تلویزیون بر پدیده‌های فرهنگی اجتماعی جامعه ایران. من اینو مطرح کردم با دکتر اسدی، گفت خیلی خوبه. منم فوری پروپوزال تهیه کردم و به این نتیجه رسیدم که شهر یزد که یک شهر بسیار سنتی ایرانه تلویزیون نداره و 6 ماه ما فرصت داریم که یه عکس برداریم از وضعیت فرهنگی اجتماعی شهر یزد، چون بعد از 6 ماه قرار بود که اونجا پخش تلویزیونی شروع بشه. خب نشانه های جامعه سنتی رو که ما ثبت کردیم، یکیش این بود که این جامعه خیلی گرایش داره به تظاهر به رفتارهای مذهبی. مثلا طرف از خونش می اومد بیرون که بره به طرف مسجد، اول یه نگاهی میکرد تو کوچه که ببینه کسی از اون کوچه رفت آمد میکنه و اگر کسی نبود برمیگشت توی خونه. یا یه مورد دیگه، خانم‌ها همه با حجاب سوار هواپیما میشدن به طرف تهران، ولی وارد تهران که میشدن حجابشون رو برمیداشتن. ما آمار جرم و جنایتی که اونجا بهش دسترسی پیدا کردیم تقریبا نزدیک به 0 بود. زندانای یزد خالی از زندانی بود. بعد متوجه شدیم که در شهر خودشون مرتکب جرم نمیشن. در زندانای شهرهای همجوار ما زندانی یزدی میدیدیم. ما پیشبینیمون این بود که رادیو تلویزیون تمام این هنجارها، تمام این ارزشها و تمام این باورها رو شروع کنه به تغییر دادن. سه تا همایش بود که به طور خاص خیلی از نظر من مهم بود. آخرین همایش که در سال 56 بود که در اونجا دیگه علنا بحث باز شد که یک جریان انقلاب رو ما داریم حس میکنیم که داره اتفاق میفته، که راجع به خود این که ماهیت این تحول انقلاب یا یک تحول، اونجا یه بحث خیلی جدی صورت گرفت که یادم مجید تهرانی گفت که این یک نسیم تحوله که باید پنجره ها رو باز کرد که بیاد به درون. و یا آقای قاسمی بود که میگفت این نسیم تحول نیست، این یک انقلابیه که نشانه های این هست که مذهب میاد حاکم میشه. و هیچ وقت یادم نمیره جمله‌ای که به کار برد این بود که ما اگر این تحول و این انقلاب پیروز بشه، مسئله مهم ما اینه که آفتاب رو به دست راست بگیریم یا به دست چپ، که قطبی خیلی آشفته شد و برگشت گفت شما اصلا روحانیت رو نمیشناسین
چون قطبی خیلی با روحانیونی مثل شریعت مداری، مثل مفتح، مثل مطهری در رفت آمد بود، با اینها جلسه میذاشت و بحثش این بود که ما روحانیون روشن فکری داریم که اجازه نمیدن که جامعه بره به طرف مذهبی شدن رادیکال. رادیو تلویزیون امواج تحول رو حس کرده بود و میخواست که تکلیفش رو روشن کنه و اون موقع بود که من احساس کردم که یه تصمیم باید بگیرم، چون همه ما که تحلیل اجتماعی سیاسی داشتیم به این نتیجه رسیده بودیم که سازمانی مثل رادیو تلویزیون اولین جایی هست که مورد هجوم این موج انقلابی قرار خواهد گرفت و تمام این چیزایی که ما ساخته بودیم و ایجاد کرده بودیم، نهادهایی که ایجاد کرده بودیم، همه اینا زیر و رو خواهد شد. در نتیجه من تصمیم گرفتم که از تلویزیون یه مرخصی بگیرم. یه دلیلی هم که این تصمیمم رو اجرا کردم این بود که یکی از دوستان دانشگاه پهلوی من به اسم دکتر میرزایی تازه رفته بود یک دانشگاهی رو در کرمان با کمک یک خیر نیکوکار به اسم افضلی پور این دانشگاه رو اندازی کرده بود. بعد یه روز به من زنگ زد، گفت تو زادگاهت کرمان بوده، نه خود شهر کرمان، و این استان مدیونی، باید بیای به ما کمک کنی. منم دیدم خب بهترین موقعیت و رفتم دانشگاه کرمان. گروه علوم تربیتی رو من اونجا رو انداختم. دانشگاه کلاسایی که من داشتم کلاس روانشناسی اجتماعی بود که مثلا 30 تا دانشجو ثبت نام می‌کرد، 60 تا دانشجو میومد. یعنی یک دوره کوتاه آزادی بیان رو ما واقعا تجربه کردیم و اون سال 57 بود. تو کلاس من پیکاری بود، توده‌ای بود، انجمن اسلامی هنوز شروع نشده بود. منم یه فرصت فراهم کردم که با هم بحث کنن، جدل کنن و راجع به هر موضوعی که دلشون میخواد با هم صحبت کنن. و فکر میکردم این یعنی دانشگاه. اگر فردا صبح کودتایی از طرف ارتجاع در این مملکت صورت گرفت، همه ما صرف نظر از زمینه اعتقادیمون باید مقابله بکنیم با این کودتا. این ضرورت مبنای وحدت ماست که رژیم خوشدل مذهبی و جزنی مارکسیست رو کنار هم به مسلسل بستن. ولی ما مقابله به مثل نمی کنیم. گفته تظاهرات جداگانه نکنید. جدا از مردم. یعنی چی؟ گفته با مردم تظاهرات بکنید. این در روزهای مشخصی هستش که تظاهراتی که هستش که مال همه مردمه. این مردم عامی نمیدونن کمونیست چیه. وقتی شعار میدن برابری، برادری، حکومت کارگری میکوبنش خانم. خود همین مردم. یک دبستان داشت دانشگاه کرمان که این دبستان برای کارکنان، یعنی فرزندان اساتید و کارکنان دانشگاه بود. انگلیسای اینو اداره میکردن. بعد از انقلاب گفتن این مدرسه باید منحل بشه. من ایستادم گفتم که این مدرسه رو بدیم به من به عنوان آزمایشگاه گروه علوم تربیتی. بعد گفتن این طاغوتیه. گفتم حالا خب من مشکلش رو حل میکنم. کاری که کردم این بود، گفتم 50% بچه‌ها رو من میرم از فقیرترین قشر جامعه و با استعدادترین در کرمان انتخاب میکنم
اون 50% شهری از ثروتمندها پول میگیرم، هزینه پوشش و لباس و آموزش اینا رو تامین میکنم. من در جریان انتخاب این بچه ها متوجه چهره واقعی فقر شدم. یکی به من آدرس داده بود، من رفتم اصلا دیدم یه جای خراب است، بعد یه گوشه ای از این خرابه یه صدایی میاد، بعد رفتم دیدم یه جای تاریک یه پیرزن کور با یه بچه اونجا نشسته. رفتم که کمی با بچه صحبت کردم، عجب بچه با استعدادیه. این بچه از مادر بزرگش نگهداری میکرد. خب این یکی از بچه های من بود. من مجبور بودم زندگی اینا رو تغییر بدم. یعنی حدود یادم نمیاد 12 تا بچه اینجوری رو ما داشتیم. من تونستم این مدرسه رو حفظ کنم تا انقلاب فرهنگی. خب اون موقع حجاب نبود. من تمام لباسام، یعنی آستینا تا اینجا، یقاها تا اینجا و خیلی بلند، من روسری اصلا حاضر نبودم روسری سر کنم. یه روز رفتم یه پرونده یه دانشجو رو مشکل پیدا شده بود، رئیس دانشگاه باید اجازه میداد، یادم هم نیست کیس چی بود. رفتم تو دفترش، هم توی با هم صحبت میکردیم، برگشت گفت که ببین توی آینده درخشانی داری ولی خیلی لجبازی، تو خیلی جوان‌تر از اونی هستی که واقعیت رو درک کنی. جمهوری اسلامی نمیره، پایدار میمونه، اون کسی که ضرر میکنه توی. ببین الان نشستی جلوی من، از اینجا پیداست، تو باعث گناه من میشی. من واقعا خیلی سعی میکنم واکنش‌های هیجانیمو کنترل کنم، دیدم نمیتونم. این پوشه رو اینجوری گرفتم زدم تو صورتش، گفتم شرم بر من که تو دانشگاهی بخوام بمونم که تو رئیسشی. این درخت برگ بوه، برگ بو بکنیم اگه دوست داریم ببریم. اینم یک گلیه که این علف هرز همینجوری خودش رو تکثیر میکنه. تمام درختای ما امسال سوخت در اثر سرما، یعنی تمام اینجا پر چیز بود. اینا رو من چون پریروز آب ندادم خوش شدم، ولی اینو خیلی من دوست دارم، این پیچ اینو دارم. انقلاب فرهنگی که شروع شد، خب تمام کلاس‌ها رو تعطیل کردم. من یه عده دانشجو داشتم که اینا فارغ التحصیل می‌شدن و نمیتونستم نسبت به سرنوشت اینا بی‌اعتنا باشم. فوری نگاه کردم دیدم که خب اینا چند تا واحد درسی رو باید بگذرونن، استادم نداره. گفتم ولی خب من خودم همه این درس‌ها رو میدم و دانشجوها درس‌ها رو با من بگذرونن. تازه هسته انجمن اسلامی تشکیل شده بود، منم جدیشون نمیگرفتم. اینا تمام کلاس‌ها رو تحریم کردن، امتحانا رو تحریم کردن و رفتن که کار جهادی کنن. موقع امتحان که شد من گفتم من امتحان میگیرم. یه نفر به من این نوت داد که بچه‌های انجمن اسلامی از روستاها اومدن، فهمیدن که یه تعداد از استادا دارن امتحانا رو برگزار میکنن و اینا اول رفتن سراغ دانشجوهای پزشکی،
و با کابلای سیمی افتادم به جون دانشجوها و زخمی کردم و چند نفر حتی چشمشون آنچنان آسیب دیده که ممکنه بیناییشون از دست بدم. تو کلاس امتحان برگزار نکن. در چند ثانیه به خودم گفتم راه حل چیه؟ فوری زنگ زدم به برادرم، گفتم پدر مادرم از خونه برد بیرون، گفتم من اونجا تو بمون و من میخوام دانشجوام بیارم اونجا امتحان بگیرم. برادر من گفتم که خونه ما طبقه دوم بود، یه تراس بزرگ داشت، گفتم تو اونجا مراقب باش. اومد گفت تمام اینا اومدن و خونه رو محاصره کردن. گفتم هیچ مسئله نیست. دانشجوها گفتم هیچ نترسین، اصلا هم مهم نیست، شماها رو من به همتون نمره قبولی باید بدم، ولی هر چی بلدین بنویسین. اینا رو آروم کردم. از ساعت 5 جلسه امتحان شروع شد. اینا تا 11 شب محاصره رو ادامه دادن. 11 شب دیگه خسته شدن. اینا رفتن، من خودم با برادرم تک تک این بچه ها رو بردیم رسوندیم در خونه هاش. یعنی میخوام بهتون بگم که من اونجا احساس کردم دیگه رابطه من با دانشگاه در جمهوری اسلامی برای همیشه قطع شد. یعنی با خودم عهد کردم که با هیچ دانشگاهی کار نکنم، چون فکر کردم کانسپت دانشگاه دیگه از بین رفت با انقلاب. امریکاست که تمام دوستای من که الان اینا همه‌شون استادای دانشگاه، بعضیاشون اومده بودم فرودگاه بدرقی من. این دکتر نوروزی تو دانشگاه خوارزمی اگر اشتباه نکنم، دکتر هاشمی از بهترین اقتصاددانای شهید بهشتیه، این دکتر بهکیشه که خیلی معروفه، این برادر مرتضی ممیزه. این روزی که انقلاب شد یه پاسپورت تو دستم بود، ویزای مالتیپل 4 ساله امریکا. خب خیلی از همکارای من تقریبا همه‌شون رفتن ولی من موندم. خب خیلی تصمیم سختی بود برای من 30 سالم بود وقتی که انقلاب شد. خود وجود من سمبل طاغوت بود به قول خودشون. ماشین منو هر روز شیشه‌شو میشکستن. من صبح دوباره میرفتم سراغ شیشه برد، میگفتم این شیشه جدید بنداز. یعنی تنها توجیهی که براش دارم اینه که اینا احساس کردن که من مسیر رو تغییر نمیدم، اصولمو تغییر نمیدم، معیارامو تغییر نمیدم و دارم باشون میجنگم. طی این 40 سال گذشته فهمیدم که در برابر این روحیه اینا کم میارن. بعدم از همه‌شون بیشتر میدونین چون مدام داریم مطالعه میکنیم. خیلی خوب نقص کاراشون و عیب کاراشون و ضعفاشون و پاشنه‌های آشیلشون رو میشناسی و ترسی از این نداریم که اینا رو یا آینه بذارین جلوشون و بگیم ببین این مشکلات رو تو داری، اگر اصلاح نکنی و تجدید نظر نکنی، هم خودت هم سازمانی رو که داری اداره میکنی و هم مملکت رو باد میدی. من تقریبا میتونم بگم از سال 70 تا به امروز بنفشه باز بودم. میشه چند سال؟ 30 سال. اولا گیاه رو خیلی دوست دارم. بعد بنفشه آفریقایی حسنش یکی تنوع نوع هست و یکی تنوع رنگ و شکل و بعدم خیلی به عشق جواب میده. دکتر اسدی عاشق من شد، جذاب و خیلی تو سازمان خیلی محبوب. انقلاب که شد خیلی همه چیز به هم ریخت و ایشون رفت سراغ بازنشستگی چیز و ما جفتمون خونه نشین شده بودیم. من با مردی زندگی کردم 18 سال
که دومین بیمار دیالیزی ایران بود. گفتم این چالش توه، برو تو دلش. ما بهترین ساعات زندگیمونو تو اون موقع دیالیز اول 10 ساعت بود، بعد شد 5 ساعت. تو اون 5 ساعت داشتیم، ما میشستیم کتاب میخوندیم، با هم بحث میکردیم راجب همه چی. یعنی یک فرصتی که میتونست رنج آور بشه تبدیل شد به یک فرصتی برای جدل‌های فلسفی، جدل‌های علمی، بحث و گفتگو و یادگیری. این انتخاب با من بود. یه روز رفتیم الهیه کتابسرا، موج سوم رو دید. خب من با تافلر آشنا بودم تو امریکا. خرید، اومدیم خونه، یه ورق زد، گفت تو باید ترجمه کنی. من مترجم نیستم. گفت تو قلم بسیار چیزی داری. یادم یه میز گردی چوبی داشتیم، یه طرفش اون نشسته بود مینوشت، یه طرفش من ترجمه میکردم و علی دایرةالمعارف زنده من بود. 14 ماه و تمام روزمون اینجوری گذشت. فقط اسب با هم راه میافتادیم، میرفتیم پیاده روی و یک زندگی خیلی پربار. این زیباترین سبک زندگی حرفه‌ایه. واقعاً شخصیت منو ساخت. و روزی که فوت کرد، روز بعد تمام روزنامه‌ها نوشتن که حکمت و علم در ایران یتیم شد. یک حوزه دیگه که من خیلی روش علاقه‌مند بودم و خیلی بحث رو برای اولین بار مطرح کردم تو ایران، بحث کیفیت زندگی بود. خب یکی از مهارت‌های خیلی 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 مهم که خیلی کمک میکنه به مدیریت زندگی در شرایط پرچالش و وضعیت خیلی خیلی سخت و پردرد و بحرانی، این خودآگاهی وجودیه. یعنی این که شما در لحظه از خودتون بیاین بیرون و از بیرون به اون موقعیت نگاه کنین و پرسش‌های بنیادی و سخت رو از خودتون بپرسین. حق انتخاب من چیه و کدوم انتخاب در شأن منه. وقتی انتخاب کردین دیگه مشکل حل میشه. یعنی شما دیگه بحران نمیبینین، درد نمیبینین، رنج نمیبینین، فشار نمیبینین. یک کار فشارش رو به خود شما تحمیل میکنین که باید تموم کنین و به سرانجام برسونین. این روی کردی که من تو زندگیم بارها و بارها و بارها تمرین کردم. این حکومت دغدغه ما رو نداره، دغدغه حال خوب ما رو نداره. اینه که واقعا کوتاه نیاین به خاطر رفتارهای یک حکومتی که از انسانیت و از خرد توهیه. من خیلی تلاش کردم که یه دفتر مطالعاتی کیفیت زندگی را بندازم، سیاست گذاری کنیم برای بهبود زندگی مردم. میدونین همه کاراشون نمایشیه، ولی کیفیت زندگی ما دست خودمونه، دست دولت نیست، دست حکومت نیست. من تا 11 سال ازدواج نکردم تا با همایون آشنا شدم. همایون استاد من بود تو دانشگاه پهلوی. ارزش‌های انسانی اخلاقیش خیلی خیلی متعالی و چیز هست. بس همه مهمتر عاشق این سرزمینه. من 20 خورده سال پیش با ایشون ازدواج کردم. ما دوتا شدیم یه تیم و تا مدت ها البته من کارهای خودم کردم و من این کارهای خودش، ولی الان سال هاست که با هم
به صورت تیم کار میکنیم. من توی محضر آقای ملکی در نیاورون رفتیم عقد کنیم با همایون. بعد بابای من که به شدت عصبانی بود، مامان همایون خیلی عصبانی که شماها آبروی ما رو بردین رفتین تو محضر. بعد یه دفعه کار عقد که تموم شده و ثبت و همه چی، ما اومدیم، همایون گفت که من جلسه دارم، منم گفتم من جلسه دارم، دوتایمون رفتیم. من قابلیت‌هایی در شهیندخت دیدم که فکر میکنم هنوز در کسی دیگه ای ندید. مثل مهربونیش، مثل میهم پرستیش، احساس درد آدمای دیگه. و جالب اینجاست که شهیندخت یکی از اولین چیزهایی که من درش دیدم اینی که به هیچ وجه حسی به عنوان برتری یا مالکیت یا حفظ قدرت یا هر چیزی که میخوایم بگین اصلا نداره و خیلی جاها درست عکسش رو عمل میکنه. ولی هنوز موندم مگه میشه یه آدمی با این محدوده زمانی 24 ساعت یه نفر از صبح بلند شه و به این همه امور برسه. و صمیمانه بهتون میگم هر جایی که سخنرانی داره من میرم میشینم چون چیز یاد. و اینکه فکر مؤسسه از کجا اومد؟ همایون مدت‌ها بود که راجع بهش صحبت میکرد. ما میخوایم هر چی داریم، داراییمون، وقتمون، دانشمون، تجربه‌مون رو بذاریم برای آموزش خرد زیستن به بچه‌های مناطق محروم این سرزمین. من به این دلیل تو برنامه شما اینو سر میکنم که اون مؤسسه برای من و همایون آخرین فرصت برای خدمت به بچه‌های این سرزمین. من این رو نمیخوام به خاطر این روسری از دست بدم. همه میدونن که این روسری من به اجبار میپوشم. همه جا گفتم این انتخاب من نیست. من در ابتدا که باهاش آشنا شدم یک آدمی که بسیار بسیار ذهن پویایی داره، بسیار قدرت تشخیص بالا و درک بالایی داره. هر موضوعی رو در قالب یک پدیده در نهایت منطق و استدلال و هوش و دانایی بهش میپردازه، تحلیلش میکنه، تدبیر میکنه. یه مقدار که باش بیشتر آشنا شدم خب این خیلی کاملتر شد، چون از ابعاد احساسی دیدم که چه انسانیت کم نظیری در وجودش هست. یکی دیگه از صحبت‌های ایشون که تو گوش من خیلی در حقیقت نشست و باز تو زندگی به من خیلی کمک کرد این بود که ایشون میگفت برای خلق یک لحظه خوب هر چقدر هزینه بکنی، هزینه لزوما نه ریال بلکه زمان صرف بکنی یا ریال صرفش بکنی یا انرژی دیگری بذاری زیاد نیست، کمه، چون زندگی از لحظات تشکیل میشه و اون لحظات خوب تو زندگی در حقیقت ماندگار میشه. من هیچ پژوهشگری و هیچ نظری پرداز علوم اجتماعی ندیدم که مسئله تحول زنان رو اونجوری که باید بهش بپردازه. همه راجع بهش صحبت میکنن ولی این یک جریان تحولیه که درست بهش پرداخته نشده. ولی جالب اینجاست اتفاقاتی که داره الان میفته و خیلی پرشتابه، قابل مقایسه با هیچ دورانی نیست، با هیچ دورانی نیست. زنان از جا کنده شدن و هیچ نیرویی نمیتونه اینا رو برگردونه به اون جایی که بودن و نه تنها عامل تحول خودشون شدن، عامل تحول اجتماعی، فرهنگی، سیاسی جامعه و دستاورداشون فوق‌العاده است.
شاهین خوارزمی پس از انقلاب برخلاف آنکه شرایط رفتنش به آمریکا همیشه فراهم بوده است، تصمیم می‌گیرد که در ایران بماند و برای آرمان، شهری که با آن معتقد بود، مبارزه کند. او با ورود به دستگاه‌های اجرایی به مدت 9 سال سرپرستی مرکز بررسی‌های اقتصادی صنایع و معادن ایران را بر عهده گرفت و چه در بستر نظام اقتصادی سیاسی دولتی و چه سازمان‌های خصوصی همواره در پی بهبود ساختارهای مدیریتی و اجرایی سازمان‌ها بوده است. سالهای 51 تا 56 عضو کمیته فرهنگ اجتماعی، معاونت برنامه‌ریزی و کارشناسی واحد سنجش افکار و مدیر ارزشیابی کیفی سازمان رادیو و تلویزیون ملی ایران. سال 50 تا 51 عضو هیئت علمی دانشگاه اصفهان. سالهای 56 تا 58 سرپرست گروه علوم تربیتی دانشگاه کرمان. سالهای 59 تا 68 سرپرست مرکز بررسی‌های اقتصادی و مشاور رئیس اتاق بازرگانی و صنایع و معادن ایران. سالهای 62 تا 70 مشاور و سرپرست پژوهش و آموزش انجمن مدیران صنایع. سالهای 68 تا 70 مشاور معاون پژوهشی وزارت صنایع سنگین. سالهای 72 تا 76 مشاور وزیر معادن و فلزات. سال 1370 تا کنون مشاور و عضو هیئت علمی کارشناسی ارشد سازمان مدیریت صنعتی. سالهای 79 تا 81 مشاور شهردار تهران و مشاور معاونات توسعه مدیریت شهری و عضو کمیته راهبردی دولتی از جمله ایران. از سال 1383 تا کنون عضو هیئت مؤسسندگان و هیئت تحریریه نشریات هفته‌نامه از سال 1386 تا کنون عضو شورای عالی دانشگاه، عضو هیئت علمی اتاق ایران آلمان و دانشگاه وولفسبورگ.